چرا از هر چمن سمن ننویسم؟ وحدت ملی را با دل نسترن ننویسم؟ از غلهای رنگارنگ این سر زمین چرا زیری باروت سیاهی دشمن ننویسم؟ چرا یکی را خوش رنگ دیگری را بدرنگ بنویسم؟ از دلای هزار ازبک و ترکمن ننویسم؟ چرا زیری سقف اسمانی نیل دودونین وطن از تاج کو پشتون کم رنگ بنویسم؟ چرا از چال و فریبونی رنگی دشمن از زاغانی دشمن سفهتی بی فرهنگ ننویسم؟ چرا وحدت ملی را از ذهن دشمن بنویسم؟ کبوتری صلح را به زبانی تفنگ بنویسم؟ چرا از وطن یا کفن ننویسم؟ از نجیب صلح و حسبی وطن ننویسم؟ چرا آسمانی نیل دوون را با کمانی رستم ننویسم؟ وحدت ملی را از یادی شهیدانی گلبون کفن